به نام خداوند بخشاینده مهربان. کتاب توشه راه، اثر از استاد مصطفی مشهور، مترجم نعمت الله شهرانی. موضوع توشه از حج. خداوند در آیه 197 سوره البقره می فرماید: ترجمه: وقت حج ماهای معین است، پس کسی که لازم گردانید در آنها حج را، پس جایز نیست جماع با زنان و دواعی جماع و ته کار بد و نه مناقشه و جنگ در وقت حج، و آنچه می کنید از نیکویی خدا آن را می دانید. توشه حج توشه ثقیل و زیاد است که با واسطه آن خداوند زائران خانه خود را اکرام می کند. فیوزات خداوندی در وقت حج و در وقت زیارت اماکن مقدسه و ادای مناسک و شعائر دینی همه فیوزات اند که مملو از نور، هدایت، تقوا، رحمت و آرامش روحی و طمأنینت می باشند، مخصوصاً که قلب و ضمیر حاجی پاک، سلیم و مخلص برای خدا باشد. احساسات درونی حاجی پیش از سفر و رغبت و شوق زیاد آن بر ادای حج زیارت خانه خدا، قبر حضرت رسول مقبول صلی الله علیه و سلم، چه در اثنای سفر و چه در وقتی که برای اولین بار چشمش به کعبه می افتد، از بهترین لحظات زندگی یک مسلمان به شمار می رود. مثل این که پلیس روح در داخل وجود حاجی در آمده و قلب و وجدان او را از ترس، خوف خدا پر و مملو نموده باشد. وقت لمس حجر الاسود و وقوف به دروازه کعبه نزد ملتزم، آن جایی که سیل اشک از چشمان با واسطه ترس خدا روان می شود و توبه، ندامت و تضرع بر زبان جاری می گردد. در عرفات و جبل الرحمت فیض خداوندی همانند سیل در جریان است. مردم همه در یک جای ایستاده می شود و به درگاه خداوند دعا و تضرع می کنند و اخلاص و صداقت خود را که از مناطق بسیار دور و دراز آمدند اظهار می دارند. و حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرموده است که حج عبارت از وقوف به عرفات است و خداوند زائرین و مهمانان خانه خود را ناامید و مایوس پس روان نمی کند. توبه کنندگان، استغفار مستغفرین و دعای دعا کنندگان را می پذیرد و بر ایشان تسکین روحی می دهد و رحمتش را بر آنها می فرستد و قلوبشان را به نور خود و تقوا روشن می سازد و نتیجه آخرین سعادت حقیقی است که به نام سعادت اهل بهشت یاد می شود. توشه نماز، روزه و زکات همیشه تکرار می گردد، زیرا اینها عبادات هستند که نظر به تکرار روز، ماه و سال تکرار می شود. و چون فریضه حج در تمام عمر یک بار است، پس خداوند نظر و لطف و مرحمت آن را به این فیوز و فضایل بزرگ اختصاص داد که از این فیوزات و توشه ها در باقی عمر خود استفاده کند و فیوزات او را طور پاک و طاهر می گرداند، مثل که نو از مادر به دنیا آمده باشد و تمام بارهای ثقیل و سنگین از شانه‌اش دور شده باشد. حاجی وقتی که از خانه به غرض ادای فریضه حج برمی آید، او در این وقت خالص از برای خدا بوده
و از همه مشاغل دنیا خود را فارغ می سازد و با ضمیر، احساسات، قلب، عقل، جسد، اعضا، حواس و روح خود زندگی می کند و همه وقت کوشش مال و دارایی خود را به این راه خدا و راه اخلاص و صداقت به مصرف می رسند. به این ترتیب تمام این نعمتها را رضاکارانه برای خدا و در طاعت خدا مصرف می کند و خود را از عصیان و نافرمانی دور نگه می دارد. این مصرف رضاکارانه خود توشه بزرگ و تربیت و تهذیب است که آثار آن تا آخر عمر وی باقی می ماند. موقوف بودن وجوب فرضیت بر حج، استطاعت و دارایی دارای تأثیر غیر مستقیم بر مسلمان صادق و مخلص است، بر اینکه او را وادار می سازد که مراقب حال خود باشد و در وقت تکامل شروط از خدا بترسد و با مجرد تکامل آن بدون تأخیر و تردد در ادای این فریضه اقدام کند، زیرا هیچ کس امتداد حیات او را تضمین نمی کند، وگرنه او خود را به عذاب خداوندی گرفتار می سازد و در این وقت او به مثل آن کسی است که نمازش را با وقتش ادا نکرده و روزه را در رمضان نگرفته و در وقت فرض شدن زکات آن را تادیه نکرده است. خداوند پاک است، غیر از چیزهای پاک نمیپذیرد. پس کسی که اراده حج را دارد باید مصرف و توشه آن از کسب و محصولات حلال و دور از اشتباه باشد و در این شرط نیز گوشه از مفاهیم مهم تربیتی است که مسلمان باید در زندگی از آن استفاده برد. حاجی که از خانه خود به قصد حج برمی آید غسل می کند، لباس احرام می پوشد، از مشاغل دنیا خود را فارغ می سازد، قلب خود را خالص برای خدا می گرداند، فامیل و مال و داراییش را ترک می کند، بسیار شباهت دارد به کسی که از دنیا در وقت مرگ به ملاقات خدا برمی آید. غسل کردن و در برابر شستن و غسل دادن مرده، لباس احرام در برابر پوشانیدن کفن، خروج و ترک مشاغل دنیا در برابر خروج جسد از آن و ترک فامیل و مال دیگر اقارب و وابستگان بین هر دو مشترک است. چقدر نیکو و زیبا است که حاجی همه این معانی را درک کند و از آن پند و عبرت بگیرد و به ملاقات خداوند آمادگی بگیرد تا او را در حالت پاکی ملاقات کند، ظلمهای کرده اش را جبیره نماید، قرضها را تادیه کند، در بدیها از مردم پوزش و معذرت بخواهد و به خداوند توبه و استغفار نماید که ممکن است در اثنای این سفر نزد خداوند سفر کند. لذا ضروری است که این سفر را از ابتدا به پاکی و طهارت ظاهری و معنوی شروع کند. حضرت خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دعایی را به ما یاد دادند که باید آن را در هنگام سفر بگوییم و در هر مرحله آن را تکرار کنیم که اگر ما با معانی و مدلولات آن دعا زندگی کنیم، بزرگترین توشه از تربیت را با خود داریم. ای بار خدایا، ما در این سفر خود از تو تقوا و احسان و نیکویی را طلب داریم و آن عمل را از تو می خواهیم که تو بر آن رضایت داری. نیت و قصد به نیکویی و تقوا و عمل صالح و این که هدف از این سفر همان رضای خداوندی است و بس.
و خواستن تمام آنها از خداوند این درس را می دهد که این آرزوها به توفیق و اراده خداوندی متحقق می گردد. و جمله آینده دعا این است: ای بار خدایا، تو در این سفر رفیق ما و با ما هستی و خلیفه و نائب در حفظ فامیل، مال و اولاد هستی. این دعا چه تأثیر بزرگی در نفس مسلمان دارد. احساس و شعور به این که در این سفر خداوند با اوست و او در حفظ، رعایت و زمان خداوندی قرار دارد و باز اطمینان به این که خداوند در وقت نابود وی حافظ و نگهبان فامیل و اموال اوست. بنابراین او نه پریشان است و نه به چیزی دیگری فکرش مشغولیت دارد. به این طریق توکل و تفویض امور به خداوند به صورت عملی و واقعی آن محقق می گردد. و جمله دیگر دعا: حفظ و رعایت خداوندی است و با همه مهمانان او تعالی به نرمی، تسامح، تعاون و مهربانی معامله می کند. با ضعیف کمک کرده و مریض را دستگیری می کند و احتیاج محتاج را رفع می نماید. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. عادت دادن نفس به این اخلاق در طول این سفر دور و دراز توشه لازم برای هر مسلمان است که در حیات عمل از آن مستفید می شود و طور خاص لازم هر داعی راه خدا است. دعای متقابله در وقت وداع اهل و عیال که از رسول مقبول منقول است و در آن مفاد زیاد تربیتی وجود دارد این است که مقیم برای مسافر می گوید: دین امانت و نتیجه و خاتمه و کارهایت را به خداوند بسپار و در امانت او بگذار. و همچنان می گوید: خداوند تو را به تقوا و خدا ترسی مجهز سازد. و هاکذا می گوید: ای برادر ما را از دعای فراموش نکن. این راه جمله اخیر را حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای حضرت عمر رضی الله تعالی عنه در وقت یکی از سفرهایش گفته بود و در مقابل مسافر برای مقیم می گوید: من شما را به آن خداوند به امانت می سپارم که امانتهای نزد وی ضایع نمی گردد. این موقفی است که همه آن ذکر و یاد خدا است و افراق و جدایی هم به نام خدا و در آن نصیحت به حق و ثبات و استقامت و اطوعنا بعده. ای بار خدایا، این سفر را بر ما آسان کن و عاقبت آن را خوب و دلکش بگردان. التجا به خدا است که سفر را بر وی آسان بگردان و تکالیف را تخفیف کند و همه این امور مربوط به خدا است. و هیچ نباید گمان کند که سهولت و آسانی سفر در تهیه اسباب آن است. از قبیل طیاره، موتر، پول و ثروت و غیره آسانی و راحت بدون اراده خدا وجود ندارد. بدون اراده و خواست او تعالی در وقتی که رحمت خود را از ما باز دارد و ما را به خود ما و تدبیر ناقص خود ما بگذارد. طیاره و موتر سبب تکلیف و مشقت سفرمان گردد، نه وسیله راحت. و جمله آخرین دعا این است:
ای بار خدایا، ما پناه میبریم به تو از سختی ها و دشواری های سفر و از غم و اندوه چیزی که نظر ما بر آن می افتد و از بدی سرنوشت و بازگشت در اهل و عیال و مال و دارایی. احساس عجز و ناتوانی و التجا و پناه جستن به خدا است از خطرها، تکالیف و مشقاتی که احیانا در سفر به مسافر متوجه می گردد و یا در غیاب وی به فامیل و اهل و مال وی می رسد. حاجی باید احساس کند که این سفر را به مهمانی و ضیافت خداوندی ابتدا کرده و اشخاصی که با وی اند همه مهمانان خدایند و قاصدین بیت الحرام. بنابر آن او اطمینان پیدا می کند که او به امر خدا و حسن عاقبت تا آخر عمر و چنان مهربانی و محبت متقابل است که غیر از بین مسلمانان در دیگر جای آن را یافته نمی توانیم. انتخاب کردن امیر و رئیس برای قافله پیروی از امر رسول الله صلی الله علیه و سلم و متابعت از سنت اوست تا معنای وحدت، تنظیم، اجتماع کلمه به جماعت و متحقق شود و قافله از شر شیطان در امان بماند. این مطالب دارای مفهوم تربیتی بزرگ و مهم است که مخصوصاً داعیان راه حق از آن مستغنی شده نمیتوانند. این است دعای وقت سوار شدن چارپای و دیگر وسایل ترانسپورتی که اولا باید مسافر خدا را یاد کند و وقتی که سوار شد الحمدلله گفته و 3 بار تکبیر یاد کند و وقتی که بر آن قرار گرفت بخواند. پاکی است آن ذات را که مسخر ساخت برای ما این حیوان را در حالی که ما بر او دارای قدرت نبودیم و ما به پروردگار خیش رجوع کننده ایم. و در این دعا تذکر و به یاد آوردن فضل و احسان خداوندی است و فضیلت و امتیاز به طیاره ساز و صانع موتر نیست. فضل و برتری اول و آخر مربوط خدا است. او ذات است که مواد طیاره و موتر را برای ایشان خلق کرده و در زیر قدرتشان قرار داد و به آنها عقل داد که آن مواد را ترکیب کنند و به شکل وسایل نقل و ماشین آلات درآورند. تلبیه گفتن و معانی و دلالت الفاظ آن بر قبول و استجابت دعوت به سوی خدا و پاک ساختن و تنزیه ساحه توحید از شرک و ریا و این که همه نعمتها مملکت و جهانداری مربوط اوست، همه و همه از ره آوردن و توشه این سفر مبارک است. تکرار آن با زبان و مشغولیت قلب در تأکید و تثبیت معانی ایمان، توحید و احساس و شعور با فضل و مرحمت خداوند و فقر و احتیاج ما به اوست. لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. به طاعت تو ایستاده ام ای خدا، به طاعت تو نیست تو را هیچ شریک و انبازی. به تحقیق حمد، شکر و مملکت و جهان مر تو راست و تو را شریک و انبازی نیست. تبادله و تعارف سلام بین حاجیان دلالت می کند بر این که همه ایشان بر یک عقیده توحید بوده و در این عبارت جمعی که به صورت اجتماعی و مجموع ادا کرده می شود اشتراک دارند و همه برادر و برابرند. چون ارواح حجاج به منزلت بلندتر ارتقا کند، احساس خستگی جسدی کمتر شده می رود. حتی ایشان از این که
از این خستگی لذت دیگری میگیرند، یعنی آن را مصدر ثواب و رحمت خداوندی میدانند. چون حجاج و بیت الله نزدیک شده بروند، شوق و رغبت و تعلقشان به آن زیاد شده میروند، مانند مغناطیس که هرچند آهن به آن نزدیک شود تأثیر جذب بیشتر می شود. و این خاصیت است که خداوند در دل بندگان مخلص خود گذاشته است و در این دلیل است که خداوند ایشان را دوست دارد که مهر و محبت خانه خود را بر دل ایشان نهاده تا از فاصله های دور و دراز بر شوق و رغبت زیاد آنجا تشریف آورند. و وقتی که بار اول چشم حاجی به کعبه مکرمه می افتد، یک نوع هیبت، تعظیم و جلالت مکان آمیخته با سرور و خوشی او را فرا می گیرد. توصیف زبانی از عهده آن به در آمده نمی تواند. کسی که لذت آن را می داند که چشیده باشد و بعد از آن این دعای مسنون را می خواند: ای بار خدایا، شرف، عظمت، کرامت و هیبت این خانه را زیاد کن و کسانی که حج و عمره می کنند از کرم و عظمت و شرف آن بر شرف، عزت، کرامت و نیکویی ایشان افزون کن. ای بار خدایا، تو پاک سلامت هستی و پاکی و سلامتی از تو است و ما را به سلامت و پاکی زنده دار. سفر حج مانند دیگر سفرها نیست که جسد و جسم انسانی به مکه برود که در آن کعبه و جبل عرفات وجود دارد، بلکه آن سفر نورانی و خدایی است. سفر دل و روح است که سوی پروردگارش می رود تا به اصل خود بپیوندد و به قدرت و حیات را از وی بگیرد و به توشه تقوا و سعادت مجهز گردد. خانه خدا، کعبه مشرفه، اگرچه از سنگ و گل است مگر مانند سایر خانه ها نیست. آن بیت الله الحرام است و آن کوه مانند دیگر کوه ها نمی باشد، اگرچه از عین چیزها با وجود آمده که دیگر کوه ها از آن ساخته شده است. خداوند آنها را به اسرار و حکمت ها، فیوزات، تجلیات و تأثیرات اختصاص داده، مثل که قرآن کریم را به اعجاز، بلاغت و تأثیر مافوق قدرت تخصیص داده است، اگرچه که آن هم از همین حروف و کلمات ترکیب یافته که ما تکلم می کنیم. این است فضل و رحمت خداوندی که به ما ارزانی نموده است، زیرا ما کلام خداوندی را به صورت حقیقی و مستقیم تحمل کرده نمی توانیم. چنانچه خداوند در سوره الحشر آیه 21 می فرماید: ترجمه: اگر ما این قرآن را بر کوه نازل می کردیم، هر آینه می دیدید آن را پاره پاره شونده از ترس و خوف خدا، و همچنان ما تحمل تجلی پروردگار را نداریم. و چون تجلی پروردگارش به کوه ظاهر شد، کوه هموار و پاره شد و موسی بیهوش افتاد. پس برای ما مسلمانان زیارت، تقرب، مناجات و نیل فیوزاتش را بر زیارت خانه خودش که بیت الحرام است که تجلیش بر آن می افتد و آن را بر فیوزات و انوارش اختصاص داده و به اندازه قدرت و تحمل ما میسر ساخته است، و آن هم به اندازه آمادگی و استعداد قلوب و ضمایر که از خدا ترس دارند و فیوزات و انوار الهی را استقبال کرده می توانند. و همین حالت است با کتاب الله. چنانچه خداوند در سوره الزمر آیه 23 می فرماید: ترجمه: خداوند نازل کرده بهترین کتاب را که بین خود مشابه یکدیگرند
تکرار شده موی راست می شود از آن بر پوست آنانی که می ترسند از پروردگارشان. پس از آن نرم می شود پوستهایشان و دلهایشان به یاد خدا. سفر حج از خلال این که سفر خدایی و الهی است، سفری است که در آن زندگی و حیات قلوب و ارواح مضمر است، نه از نگاه این که یک سفر جسد و بدنی است. بنابر آن دل با خداست و از فضل و احسان و رحمت او تعالی توشه و لوازم ضروری را برمی‌دارد. با آن سبب است که در حج مقبول گناه‌ها بخشیده می شود و حاجی پاک و طاهر برمی آید، مانند این که نو از مادر تولد گردد. از این نگاه انسان می تواند اسرار آن احساسات که ملحوظ از ترس و هیبت خدایی و خوشی و سعادت است که در اولین دیدار کعبه میسر می شود بداند. طواف کعبه تهیه این مسجد است که لمس و یا بوسه کردن حجر الاسود را در صورت امکان در بر می‌گیرد و در این لمس یا بوسه کردن پیروی از حضرت رسول مقبول صلی الله علیه و سلم است و می باید که در اینجا این مناسک را با تعهد و التزام همراه باشد که انسان باید با خداوند تعهد داشته باشد که با واجبات دینی و راه راست و صراط مستقیم جهاد و مبارزه و استوار باشد و به عزم صادق و نیت راسخ و محکم به خدمت دین، وفا به عهد، پیروی و اجرای احکام پایدار باشد و از خطر نقض عهد و وعده مرتبط شدن غضب و عذاب خداوندی بر آن آگاه گردد و در وفاداری به این عهد و وعده توشه و زاد است در راه دعوت به خدا و شریعت خدا. طواف در اطراف کعبه نماز است، به شکل دوره کردن، دعا کردن، قدم زدن و به پای گشتن. پس در ادای آن طور از خضوع و حضور قلب، ادب و نرمی با برادران خود کار بگیرید که در نماز به آن سان هستید و یقین داشته باشید که در اثنای این طوافتان خداوند به همه اسرار و نیات و قصد درونیتان اطلاع دارد و قلب و ضمیر شما نظرگاه خدا است. پس غیر از خدا از همه چیز آن را پاک و خالی کنید. حب و اخلاص او را نگه دارید و بس. و این وقت است که روح شما به مرتبه بلند می رسد، گویا که خود آن طواف می کند، نه قدم های شما. می باید ذکر خدا را بسیار کنید و به برادران خود دعای خیر نمایید. بعد از ختم طواف، وقتی که به ملتزم می روید و با التصاق و چسبانیدن بدنتان به دیوار کعبه متوجه باشید که آن دلیل رغبت و شوق شما به تقرب به خدا است. و وقتی که به پرده های کعبه خود را معلق می سازید، آن علامت فقر و احتیاج شما به خداوند است که به مغفرت، رضا و رحمت وی چه اندازه محتاج هستید. با ایستاده شدنتان به دروازه کعبه به یاد آورید آن فقیر را که به دروازه شخص غنی و کریم ایستاده می شود و به یقین بدانید که خداوند از ضمیر و اخلاص و نیت شما آگاه است و می باید که شما در این حالت دارای خوف و رجا، ندامت، توبه صادق باشید و بدانید که از خداوند هیچ جای گریز کردن نمی توانید و پناهگاه اولین و آخرین شما او است و کوشش کنید که لذت قرب، اطاعت، خضوع، خشوع و دوستی او را دریابید و در اثنای این احساسات بلند و ملحوظ
دعا و تضرع را زیاد کنید و عهد و وعده را با خداوند تجدید نمایید و به این فکر باشید که دروازه او را خاص به خاطر ترک می کنید که فرصت تضرع و دعا برای دیگر مهمانان خداوند میسر گردد. در مقام ابراهیم 2 رکعت نماز ادا کرده و رابطه روحی را که در طول قرون بین شما و حضرت ابراهیم است به یاد آورید که خداوند دعا و خواهش او را پذیرفت و برای ما حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را به حیث پیغمبر و رحمت العالمین فرستاد. آب زمزم مانند دیگر آبها نیست. خدا آن را به خیر زیادی اختصاص داده است. در وقت نوشیدن حضرت بیبی هاجره و حضرت اسماعیل را به یاد می آوریم که پیش از ظهور زمزم چه تکالیف و مشقات را از درک نابودن آب و تشنگی تحمل کردند که ما باید هم خویشتن را در تحمل تکالیف در راه خدا و در صحنه جهاد و مبارزه آماده کردیم. سعی بین صفا و مروه از جمله مناسک حج و عمره به شمار می رود و آن مجرد دویدن و یا قدم زدن نیست. اگر سعی کننده احساس خستگی و تکلیف کند در این وقت بیبی هاجره مادر اسماعیل پیغمبر را به یاد بیاورد که به خاطر جستجو از آب برای یگانه طفلش از فرط تشنگی نزدیک به هلاکت بود بین صفا و مروه دوان می رفت. پس ضروری است که ما در راه خدا و در راه جهاد خدا به حیث عبادت و تقرب، زکات بدن و صحت با فرمانبرداری و اطاعت از خدا تکالیف را تحمل کنیم. در ایام اقامت به مکه مکرمه و در جوار بیت الله چه نیک و زیبا است که فرصت را غنیمت دانسته و همه نمازها را در جای ادا کنید که پیش چشمان شما کعبه قرار داشته باشد و در آرامی و سکوت شب در طرف از اطراف کعبه ایستاده شوید. برای خدا نماز تهجد ادا کنید، با وی مناجات و راز و نیاز نمایید و طور خاشعانه و متواضعانه به دروازه آن رکوع و سجده کنید و در وقت دعا اشک چشمانتان از ترس و جلالت خدایی بر زمین مقدس بریزد. در این فضای پرلطف الهی فراموش نشود که باید حتمی به مجاهدین راه خدا و نصرت دین وی و شکست دشمنان اسلام دعا کنید. و وقتی که در کوچه و بازار و دیگر کنج و کنار مکه گردش می کنید و به زیارت غار حرا و غار سور می روید، خاطرات روزهای اول دعوت را به یاد بیاورید که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم با مسلمانان دور اول به سبب داشتن عقیده توحید چه عذابهایی را دیدند و به چه تکلیف‌های سردچار شدند و باز چگونه مردانه به خاطر دعوت و تبلیغ صبر و پایداری نمودند. دارالارقم را به یاد بیاورید که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این قهرمانان راه اسلام را در آن تربیت کرده بود که در سالهای بعدی همه مفسدین و گمراهان و بتپرستان و آتش پرستان روم و فارس و یهود توسط آنها شکست خوردند. و بدانید که شما در زمین و مناطق گشت و گذار دارید که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در آن گشت و گذار کرده است. در اجتماع حاجیان که از هر گوشه و کنار جهان در آن جای گرد آمده اند، بهترین فرصت است بر این که مسلمانان بین خود تعارف کنند و از احوال و اوضاع همدیگر با خبر گردند و احساسات، آرزوها و درد و آلامشان را تبادله نمایند تا همه ایشان به منزلت یک جسد و یک بنای باشند که یکی دیگرش را تقویت و تحکیم می کنند.
دشمنان دین را ارزیابی نمایید. چه خوب است اگر بعد از حج این رابطه دوامدار باشد و مراسلت بینشان صورت بگیرد و از احوال همدیگر باخبر شوند و شعار وحدت اسلامی را تمثیل کنند. چنانچه خداوند در سوره المؤمنون آیه 52 می‌فرماید: و این است امت شما که امت واحد است و منم پروردگار شما، پس باید خاص از من بترسید. در عرفات، این کوهی که خداوند آن را به خیر زیاد تخصیص داده که دیگر کوه‌ها از آن محروم است، انواع فیوز و رحمت‌های خداوندی بر مهمانان او تعالی نازل می شود. همه آنها با داشتن لباس احرام بالای این کوه به خداوند دعا و تضرع می کنند و به صورت است که روز محشر را به یاد می دهد. منظره و روز بزرگ است. مسلم از عایشه صدیقه روایت می کند که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود: در کثرت آزاد کردن بنده از آتش هیچ روزی مانند روز عرفه نیست. در آن روز گناهان زیادتر بخشیده می شود که سبب نجات از آتش می گردد و در آن روز خداوند نزدیک می آید و به حجاج آن جای افتخار کنان به ملائکه می گوید: این گروه چه می خواهند؟ از جمله فیض، خیر و فضیلتی که خداوند در این روز ارزانی کرده این است که غیر از حجاج کسی که در آن روز روزه بگیرد، این روزه باعث بخشش 1 ساله گناه‌های گذشته و 1 ساله گناه آینده می گردد. حضرت ابو قتاده روایت می کند که از رسول الله صلی الله علیه و سلم راجع به روزه روز عرفه پرسیده شد. در جواب فرمود: آن روزه کفاره گناه 1 سال گذشته و 1 سال آینده است. در وقت بازگشت از عرفات، در وقت وداع آن کوه مبارک و محبوب، این روز پربرکت و این موقف بزرگ و عظیم احساسات و عواطف و دل و ضمیر همه امیدوار قبول دعااند. در جمره زدن معنای تسلیم و انقیاد و بندگی است، با آنکه عقل در این ناحیه چیز فهمیده نمیتواند و در اینجا باید وسوسه شیطان را به یاد بیاوریم که میخواست حضرت خلیل الرحمن را از اجرای امر خدا باز دارد و حضرت ابراهیم سخن او را رد کرد و قبول ننمود. پس لازم است که حاجی آن موقف خطرناک را به یاد آورد و ضرورت مقاومت را در برابر آن در وقت راندن شیطان با انداختن سنگریزه به طرف وی هیچگاه از یاد نیندازد. در ذبح کردن قربانی و توزیع آن به فقرا و مردم محتاج طلب قربت و رضای خداوندی است. این که صاحب آن را از آتش دوزخ نجات دهد و در این کار هم تحقق معنای عطوفت بر فقرا و مساکین است. چنانچه خداوند در سوره الحج آیه 36 می فرماید: ترجمه: و اشترانی را که برای هدیه میرانید گردانیدیم آنها را برای شما نشانهای دین خدا، مر شما راست در آنها خیر و نیکویی، پس یاد کنید نام خدا را در آن، در حالی که صف بسته باشند. پس چون به زمین بیفتد پهلوی آنها، پس بخورید از آن و بخورانید قناعت کننده و بیقرار را. همچنان مسخر نمودیم چارپایان را برای شما تا شما شکرگزاری کنید. در طواف وداع
که در آن فراق مقدس و معززترین اماکن است، همه امیدواری و قبول این حج و این سفر مبارک است و آرزوی عودت در سالهای آینده در صورت بقای عمر. در سفر طرف مدینه منوره حضرت رسول اعظم صلی الله علیه و سلم مسافات را که او طی کرده است به یاد می آورد و اینکه اهل مدینه چگونه و به چه حرارت از وی استقبال کردند و شروع کردن وی به بنای مسجد همه خاطرات پندآمیز و عبرت آور است. اعمال، واقعات، کارها و فتوحات رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحاب کرام، تصفیه جزیره العرب از شرک و بتپرستی و از یهودان عهد شکن، طوری که قرآن میگوید همه در آن سرزمین عنبر سکینه به انجام رسیده است. درباره مسجد نبوی آن حدیث حضرت رسول الله را به یاد آورید که امام بخاری روایت کرده است: ما بین بیتی و منبری روضة من ریاض الجنة و منبری علی حوضی. بین خانه و منبر من باغ است از باغهای جنت و منبر من بالای حوض من قرار دارد. شما در این جای و در این وقت به این سعادت روحی زندگی می کنید که بسیار نزدیک به سعادت اهل جنت و رابطه بین خود و رسول الله صلی الله علیه و سلم را به یاد بیاورید که او چقدر بر مؤمنان مهربان و دلسوز و یا به تعبیر قرآن کریم رؤوف و رحیم و تکلیف و مشقت ما بر او بسیار گران تمام می شود. لازم است بر او درود و سلام بفرستید و همچنان ابوبکر و عمر رضی الله تعالی عنه خلیفه اول و دوم آن حضرت صلی الله علیه و سلم در آن جای قرار دارند. دعا کنید که خداوند ما را به آن جماعت مکرم و محترم محشور سازد. اماکن و مواقعی که حوادث و واقعات بزرگ در آنها با وقوع پیوسته و مجرای تاریخ را تغییر داده است یک زیارت کنید و به جنت البقیع بروید که آنجا قهرمانان راه خدا خوابیدند و کوه احد را زیارت کنید، آن کوهی که غزوه احد در آن واقع شده و از همه آنها دروس و پند و عبرت بگیرید. در اینجا با سیرت معطر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم زندگی نموده و از آن استفاده عملی کنید و آن سیرت را با خود حمل کنید که برای شما که در راه دعوت و تبلیغ روانید و به توشه و پند و عبرت سخت احتیاج دارید، بهترین توشه و پند و عبرت و نیکوترین چراغ هدایت است و شما به آن نیاز و ضرورت زیاد دارید. خب دوستان عزیز، توشه حج همینجا به پایان میرسد. امیدوارم که همه ما به زیارت خانه کعبه مشرف شویم. اگر تا اکنون چینل ما را سابسکرایب نکرده اید، پس لطفاً چینل ما را سابسکرایب، ویدیوهای ما را لایک و با دوستان خود شریک سازید. اگر هم نظری دارید لطفاً نظریات خود را در کامنت با ما در میان بگذارید. تا بعد یک شما عزیزان را به عزت بی نیاز می سپارم. شاد و موفق و کامگار باشید. بدرود.